چیزی که زیاد جلو چشم بچه باشه براش موضوع میشه. اگه موبایل من زیاد جلو چشم بچه هست، یعنی دائما مامان بابایی میبینه که سرشون توی گوشیه، مامان بابایی میبینه که دستشون تلفنه، مامان بابایی میبینه که جلو لپتاپن، اون بچه هم براش این چیزا موضوع میشه. یا مامانی میبینه که دائما مشغول خریده، این چیزا براش موضوع میشه. ولی از اون طرف اگه مامان بابایی ببینه که پای قرآن نشستن هر روز، مامان بابایی ببینه که یه زمان خوبی رو برای نماز میذارن و بهترین زمانشون رو میذارن، بهترین لباسشون رو میذارن، بهترین عطرشون رو استفاده میکنن، بهترین صورتشون رو برای نماز میسازن، اینا برای بچه موضوع میشه و مهم میشه. نه نیاز به کلاس داره، نه نیاز به آموزش مستقیم داره. پس ما اول از همه اگه میخوایم تربیت دینی، تربیت مهدوی برای بچه‌مون موضوع بشه و خوب رشد بکنه، باید بر خودمون موضوع باشه و سعی بکنیم تصویرمون بشه یه تصویر آدم دیندار و دغدغه‌مند. دومین نکته هم این که تکمله نکته اول، یه جمله روانشناس غربی میگه، آقای راجرز میگه ما اون چیزی که میخوایم بچه‌مون نمیشه، ما اون چیزی که هستیم میشه. ما چی هستیم؟ همین موبایله، همین خریده، همین کامپیوتره، همون چکه. اگه ما تبدیل شدیم به این آدم قرآن به دست، اگه شدیم آدمی که نماز اول وقتش براش موضوعه، قطعاً بچه ما هم این خواهد بود، بدون اینکه ما بخوایم یک بار دعواش بکنیم بابت اینکه چرا نمازت قضا شد، یک بار بخوایم تذکر بدیم چرا گوشه موت از چادرت اومده بیرون. و اتفاقاً ما چالش هایی که الان تو خانواده‌های مذهبیمون داریم همینه. خانواده چیزی که نیست رو از بچه میخواد و از اون طرف بچه اونی شده که پدر مادرش هست.